وای نفسم بند اومد، بس سربالایی اومدم. بنده مسیر سربالایی ندارم، مسجد، مدرسه، اداره، بس. سربالایی چی هست؟ I don't know. دیروز یه موتور از بغلم رد شد، یه خورده سمت راست چپ در باکم، یه خورده تا برداشت، ولی خب بچه با این که باخت نمیده، چیزی نشد. ما بسیار حواس جمع هستیم و سرعت خود را بیشتر از 30 کیلومتر در ثانیه بالا نمیبریم. من زیاد اهل ریاکاری نیستم، اما امنیت من خیلی بالاتر از این حرف هست. این امر رو میبینی؟ به ما بنزینم نمیده. ما هم کم و بیش بنزینی میخوریم و خدا رو شاکر هستیم. دلتون نخواد من همیشه بنزین سوپر میخورم. داداشم شما میوزیک چی گوش میدین؟ این انقدر محسن لرستانی گذاشته گوشه من دیگه سرویس شده، خسته شدم. البته از وقت ساسی مانکنم گوش میده خارش. ما فقط به آواهای خوشنواز رادیو گوش فرا میدهیم.